اولین سوالی که ازتون دارم اینه که آیا واقعا شما به ایلومیناتی اعتقاد دارید؟ به نظرم ایلومیناتی تو ذهن هر کسی میتونه یه گروه متفاوت با یه سری ویژگی‌های متفاوت باشه، ولی اگر مطمئن بودین که این گروه فقط برای سرگرم کردن و کنترل کردن من و شماست چی؟ تاریخچه این گروه برمیگرده به 1 می سال 1776 که باوریان ایلومیناتی یک گروه مخفی بود در عصر روشنفکری در فرانسه و انگلستان که تقریباً اواخر قرن 17 و اوایل قرن 18 بود که هدفهای عصر روشنفکری برای جلوگیری از سوء استفاده نشدن از کلیساها بود و هدف باوریان ایلومیناتی این بود که از نفوذ مذهب توی زندگی جامعه جلوگیری کنه و سعی کنه که مردم رو در کنترل خودش بگیره. ایلومیناتی و فراماسونری در اواخر قرن 17 هم توسط پادشاه بایرن کلاً ممنوع شد و اونا کلا نمیتونستن دیگه فعالیتی داشته باشن. بنیانگذار باوریان ایلومیناتی آدام وایشاپت بود. طبق باورهای مختلفی که وجود داره کلا گروه ایلومیناتی همیشه متهم بودن به دسیسه چینی برای کنترل امور جهان و برای اینکه قدرت خودشون رو ثابت کنن و اثبات کنن به بقیه همیشه توی فیلم‌ها، رمان‌ها، بازی‌های ویدیویی همیشه یه اثری از اونا هست که فکت‌های مختلفی توی مدیاهای مختلف ازشون وجود داره. نماد ایلومیناتی تک چشم جهان بینه. طبق گفته ایلومیناتی تک چشم جهان بین در واقع خدای یگانه است که با یک چشم به کل جهان فرمان روایی میکنه و عدالت رو اجرا میکنه. ولی همیشه دوست دارن پنهان باشن. همیشه اعضای ایلومیناتی و گروه ایلومیناتی دوست داشتن پنهان باشن. چرا؟ چون توی ادیان مختلفی مثل مسلمان ها و مسیحی ها علامت تک چشم علامت دجاله. دجال یه شخصیه که طبق خرافاتی که وجود داره و آیینی که هست اینه که در آخر زمان ظهور میکنه و معجزه هایی که انجام میده سعی میکنه که یک سری پیروانی رو جمع کنه که در واقع بین مردم ایجاد فاصله یا دو دستگی بکنه. یکی از فیلمایی که از این علامت به عنوان عنصر اصلی فیلم استفاده کردن سگانه ارباب حلقه‌ه که در واقع یک تک چشمی هست که بر تمام سرزمین هایی که داخل این فیلم حضور دارن فرمان روایی میکنه و تا آخر فیلم هم حضور داره. ولی جالبیش اینه که طبق گفته ها که میگن که ایلومیناتی هنوز حضور داره و این راسا هنوز هست، جالبیش اینه که وقتی که ساختمون خراب میشه و این چشم نابود میشه در واقع ته فیلم هنوز اون چشم اثراتش هست. علامت تک چشم جهان بین رو شما میتونید پشت دلارهای قدیمی که توی بازار هستن ببینین که خیلی‌ها بر این عقیده‌ان که همون علامت ایلومیناتیه. یکی دیگه از علامتایی که ایلومیناتی داره جغد مینرواه. جغد مینروا نماد حکمته. در زمان اساطیر روم الهه حکمت، ابداع و هنر بود که پرنده اون جغد بود. آدام وایشاپت که بنیانگذار ایلومیناتی بود که استاد قوانین کلیسایی بود تصمیم گرفت با 2 تا از دانشجوهاش یه گروهی رو تشکیل بده به نام پرفکتبلیست به معنای کامل کننده ها که خودم اصلا از این اسم خوشم نمیاد. به نظرم اسم خیلی مسخره‌ایه. داخل دانشگاه اینگولشتات تشکیل شد. اینگولشتات اولین دانشگاه بایرن بود. هدف از تشکیل این گروه این بود که مقابله کنن با انجمن عیسی. انجمن عیسی تشکیل شده بود از یه سری روحانیون که اومده بودن داخل دانشگاه اینگولشتات یه فضای خیلی سیاسی رو ایجاد کرده بودن که دانشجوها رو اذیت می‌کردن. یکی دیگه از هدف‌های آدام این بودش که یک انجمنی رو علیه چلیپای گلگون بیا تشکیل بده. چلیپای گلگون هدف اصلیشون اصلاح جامعه بشری بود. ولی یک سری علم و اطلاعات رو می اومدن از مردم کاملا مخفی میکردن. چرا؟ به خاطر اینکه میخواستن اون قدرت رو به دست بیارن و به مردم میگفتن تا زمانی که جامعه ظرفیت اینو نداشته باشه که این علم و اطلاعات بهش تزریق بشه این علم و اطلاعات رو در اختیارتون قرار نمیدیم. یکی از دانشجویان آدام فرانت ساکسوور که خیلی نقش مهمی توی گروه داشت میخواست یه سری تغییرات رو توی سازمان ایجاد کنه. اولین چیزی که مد نظرش بود این که اسم گروه رو بذاره زنبور عسل. علت این که میخواست بذاره زنبور عسل این بود که زنبورهای عسل باید از ملکه اطاعت کنن، یعنی اون ملکه در واقع آدم بود. ولی خب در نهایت با مشورتایی که انجام شد تهش شد روشن ضمیران یا ایلومیناتی. اون زمان که این گروه تشکیل شد یه سری شخصیت‌های سیاسی و علمی مهمی به این گروه اضافه شدن که یکی از اونها یوهان ولفگانگ گوته بود که یکی از کلیدهای اصلی ادبیات آلمانی بود که یکی از آثار مهمش فاست
که راجع به امتحان خدا از انسانه که خواهش‌های شیطان رو نشون میده از انسان که آیا انسان میپذیره یک سری کارها رو انجام بده یا نه. حالا با تمام این موضوعات که من تاریخچه ایلومیناتی رو براتون توضیح دادم، دوست دارم تو کامنت ها به هم بگین که آیا ایلومیناتی وجود داره یا نه. قبل از اینکه بریم سراغ اصل مطلب، ازتون ممنون میشن که ویدیو رو لایک کنید، سابسکرایب کنید ما رو و نظراتتون رو راجع به ویدیو داخل کامنت بهمون بگید. قطعا توی جهان یه سری افراد هستن که با همدیگه جمع شدن به تصمیم رسیدن یه کاری رو میخوان انجام بدن که روی جامعه بشری قطعا تاثیر داره. ولی اینکه بگیم ایلومیناتی اومده که کنترل کل امور جهان رو در دستش بگیره، به نظرم خیلی ایده جالبی نیست. حالا میخوام یه سری نکاتی رو بهتون بگم که سوشال مدیا اومده فقط بزرگ کرده برای اینکه اثبات کنه که ایلومیناتیه، که همین کارم برای کنترل کردن و سرگرم کردن من و شماست. فقط این عکسی که توی تصویر میبینید مربوط به جیزی، رپر معروف آمریکاییه که اکثرا همتون قطعا میشناسینش. علامتی که اومده با دستاش نشون داده اگه دقت کنید یه مثلثه که همه توی سوشال مدیا گفتن که این ایلومیناتی، این علامت ایلومیناتی، عضو ایلومیناتی شده جیزی. ولی بعدش که اومدن باش مصاحبه کردن اومد گفتش که این مربوط به الماس راکه. راکفلا یه لیبلیه، یه ریکوردزیه که یکی از بنیانگذارانش خود جیزی بوده. یکی دیگه از علتایی که سوشال مدیا اومد خیلی بزرگ کرد که ایلومیناتی وجود داره، جیمی کیمل، ممکنه بشناسینش، یه شو تلویزیونی بزرگ داره توی آمریکا که جیم کری رو تقریبا 8 یا 9 سال پیش اومد دعوت کرد به برنامه‌اش و وقتی جیم کری وارد برنامه شد اومد علامت ایلومیناتی رو نشون داد و علامت ایلومیناتی رو جلوی جمع مسخره کرد. جیمی کیمل خیلی تعجب زده شد از این کار جیم کری و اصلا گردن نمیگرفت این موضوع، در حالی که جیم کری خودش داخل اون مسابقه داره میگه که تو خودت هم عضو ایلومیناتی، ولی جیمی کیمل میگه من اصلا از این علامتش اطلاعی ندارم، هیچی نمیدونم. این موضوع پیش میره، تقریبا 10 دقیقه 15 دقیقه راجع به این موضوع صحبت میشه و شو تموم میشه. بعد از اینکه شو تموم شد، یک هفته بعد از این شو تقریبا زن جیم کری بدون هیچ دلیلی مرد. کسی هم نمیدونه چرا، ولی اینکه بیان بگن که به خاطر اینه که گروه ایلومیناتی اومده کشته، هیچ دلیل منطقی پشت این داستان نیست. هر اتفاقی ممکن افتاده باشه. یکی از مسخره ترین فکتایی که وجود داره، سوشال مدیا اومده این موضوع رو گنده کرده که دریک توی یکی از موزیک ویدیوهاش اومده یه هودی رو پوشیده که علامت جغد روشه و گفته به خاطر اینکه این هودی رو پوشیده به خاطر همین عضو ایلومیناتیه، در حالی که اون علامت جغد برای برند لباس خودشه به نام OVO که میتونید برید سرچ کنید، هم لیبلشه هم یه برند لباس واسه خودش. یه فکت دیگه ای که وجود داره اینه که اولین رئیس جمهور ایالات متحده جورج واشنگتن راجع به ایلومیناتی اومد یک نامه‌ای رو نوشت که توی این نامه به این موضوع اشاره کرد که ایلومیناتی یک زمانی تهدید محسوب می‌شده، که بعد از این نامه کلا نظریه ایلومیناتی ناپدید شد و کلا کسی دیگه به ایلومیناتی توجهی نکرد. ولی الان این سوال پیش میاد که چرا این راز تا به امروز زنده است؟ چرا همه هنوز فکر میکنن یه سری کارها فقط توسط ایلومیناتی انجام شده؟ نویسنده‌های مشهوری که توی دنیا هستن این نظریه دوباره برگشت رو به خاطر سگانه ایلومیناتی که کتابیه که در سال 1970 منتشر شد میدونن. در آخر چیزی که میخوام بهتون بگم اینه که سعی کنید دنبال این موضوع نرین، چون خیلی حقایق مختلف وجود داره، خیلی چیزا رو باز کردن و فقط میخوام من و شما رو گمراه کنن. خیلی اومدن یه سری تحقیقاتی رو انجام دادن ولی به نتیجه خاصی نرسیدن. ببینید تمام هدفشون اینه که ما رو گمراه کنن، توی یک در بسته نگه دارن که ما به دور و برمون توجه نکنیم، که ما نمیتونیم برای سرنوشت خودمون تصمیم بگیریم، بقیه یا یک گروهی یا یک کسی داره ما رو اداره میکنه. این دقیقاً همون هدفی بود که آدام وایشاپت در سال 1776 به خاطر این موضوع این گروه رو تأسیس کرد.